در میان نخبگان و استعدادهای ورزشی همواره بودند کسانی که قدر خود را ندانسته و مسیر خود را از محبوبیت و افتخار به سمت جرم و خطا و انزوا کج کردند. و برخی از این نخبگان چنان نبوغی در رشته ورزشی خود داشتند که تباه شدن آنها برای همیشه داغی بر دل دوستداران ورزش گذاشته است. امروز و در این ویدئو به معرفی 5 نفر از این نوابغ که همه آنها از ملی پوشان ورزش کشتی بوده اند می‌پردازیم. سرلیست اوباش ملی پوش موطلایی کشتی ایران محسن قاسمی است. محسن قاسمی متولد سال 1369 در بروجرد کشتیگیر فرنگی کار و عضو تیم ملی ایران بود. او در سال 2011 و در حالی که تنها 20 سال داشت و هنوز در رده جوانان کشتی می گرفت در ترکیب تیم ملی بزرگسالان به میدان رفت و مدال طلای آسیا را بر گردن آویخت. در آن زمان کارشناسان از او به عنوان یکی از آینده‌داران کشتی فرنگی نام می بردند. اما او دیگر نتوانست این مسیر صعودی را ادامه دهد. محسن در اواخر سال 1391 بر اثر سانحه‌ای که با موتورسیکلت برایش رخ داد، پایش شکست و پس از آن دیگر در رقابت‌های کشتی نتوانست آنطور که باید و شاید ظاهر شود و کم کم از سطح اول کشتی فاصله گرفت و در همین دوران به سمت همنشینی با اراذل و اوباش بروجرد رفت و وارد حاشیه شد. با این حال در اواخر سال 1394 محمد بنا که خودش کاشف این کشتیگیر بود و با مربیگری او قاسمی قهرمان آسیا شده بود، دوباره این کشتیگیر را به اردوی تیم ملی دعوت کرد، اما او با توجه به درگیر شدن با مسائل گوناگون از جمله مواد مخدر و اعتیاد دیگر نتوانست آمادگی پیشین خود را به دست بیاورد و از دنیای ورزش کناره‌گیری کرد و پس از آن با سرعت زیادی به سمت خلاف و مواد مخدر و دوستان ناباب رفت، درگیر دعوا و زندان شد و ظرف مدت کوتاهی کاملا در اعتیاد غرق شد. محسن قاسمی سرانجام در تاریخ 10 بهمن 1398 در حالی که برای ترک اعتیاد در یکی از کمپ‌های بروجرد حضور داشت، مورد ضرب و شتم قرار گرفت و ضمن آسیب دیدگی از 26 ناحیه جمجمه به کما رفت و پزشکان تشخیص دادند که او وارد زندگی نباتی شده و بهبود او غیر ممکن است. محسن قاسمی سرانجام در 23 دی ماه سال 1400 و پس از مدت‌ها زندگی رنجاور در حالت کما درگذشت. داریوش زاکری کشتیگیر ملی پیشکسوت نام دومین نفر از لیست جنجالی ماست. داریوش زاکری که در سال 1315 و در اصفهان متولد شده بود، پس از ورود به تیم ملی کشتی موفق شد که مدال طلای بازی‌های آسیایی 1970 بانکوک را کسب کند و اولین مدال طلای شهر اصفهان را به نام خود ثبت کند. در آن سال که مقارن با سال 1347 خورشیدی بود، روزنامه کیهان خبری با تیتر نخستین چهره طلایی اصفهان منتشر کرد و آن زمان بود که هزاران اصفهانی در حالی که او را بر روی دستهای خود بلند کرده بودند و حلقه گل به گردنش آویخته بودند به استقبالش رفتند.
دوران قهرمانی زاکری اما کوتاه بود و او نتوانست افتخارات بیشتری کسب کند. اما مردم اصفهان کماکان تا سالها او را می شناختند و برایش احترام قائل بودند، تا اینکه پس از مدتی زمزمه هایی از او به گوش رسید که در ابتدا مردم ترجیح می دادند آنها را باور نکنند. داریوش زاکری که روزی از فرودگاه روی شانه های مردم حمل می شد، به راه اراذل و اوباش رفته بود، به دعوا و درگیری و فساد می پرداخت و نشانه هایی از اعتیاد در او مشاهده می شد. و از همه بدتر او پس از سالها به صفتی شناخته می شد که مو بر تن تمام دوستداران ورزش و قهرمانان و مردم اصفهان راست می کرد. داریوش زاکری در شهر اصفهان به پدوفیلی و آزار و اذیت کودکان مشهور بود و این شهرت سالها ادامه داشت. او بعدها برای مدتی طولانی در شهر با حالتی سرگردان و ژولیده در حالی که با خودش صحبت می کرد مشاهده می شد و مردم فرزندان و کودکانشان را از نزدیک شدن به او برحذر می داشتند. هرچند هر از گاهی کسی که او را می شناخت به دیگران نشان می داد و می گفت این همون داریوش زاکریه ها، قهرمان کشتی. کسی باور نمی کرد که این مرد ژنده پوش و آشفته روزی قهرمان یک شهر بوده است. از این شرایط سالها گذشت و کسی سراغی از داریوش زاکری نمی گرفت و با شرایطی که او داشت همه ترجیح می دادند نام او را فراموش کنند، تا اینکه در سالهای پایانی عمر او فرزندانش و برخی رسانه ها که از پیشینه و گذشته او که حالا دیگر پیر شده بود و توان ارتکاب جرم را نداشت بیخبر بودند، او را به عرصه روزنامه های محلی و سایت های خبری آوردند، از او عکس و مصاحبه چاپ کردند، برایش بزرگداشت گرفتند و او را پهلوان داریوش زاکری خواندند، کسی که در حقیقت کمترین نشانی از پهلوانی نداشت و به معنای واقعی کلمه یکی از اراذل و اوباش بود. او سرانجام در آبان ماه سال 1401 و در سن 86 سالگی درگذشت و خبر مرگش در رسانه ها انعکاس یافت. با مرگ داریوش زاکری پس از سالها وحشت از دل خانواده هایی که کودکانشان در کوچه های اطراف محل زندگی او بازی می کردند رخت بربست. نفر سوم لیست ما را قهرمانی اشغال کرده که سرنوشتش دل همه دوستداران کشتی و به ویژه مردم کرمانشاه را سوزاند. بابک قربانی در سال 1367 در کرمانشاه به دنیا آمد. او خیلی زود توانست برای خود در کشتی فرنگی ایران اسم و رسمی دست و پا کند و پس از کسب افتخارات متعدد در رده جوانان راهی تیم ملی بزرگسالان شد و در مسابقات آسیایی دهلی نو و سپس در بازی‌های آسیایی سال 2010 به مدال طلا رسید. حضور در جام جهانی مینسک در بلاروس و قهرمانی ایران در این رقابت‌ها از دیگر افتخارات بابک قربانی بود. او 2 مرتبه در رقابت‌های جایزه بزرگ باکو نیز مدال طلا بر سینه زد. او که آمده بود تا در المپیک لندن بر بام کشتی دنیا قرار گیرد، به یک باره و در سال 2011 و در حالی که برای حضور در مسابقات جهانی ترکیه رقابت تنگاتنگی به همراه امیرعلی اکبری در تیم تحت رهبری محمد بنا داشت، خطایی بزرگ مرتکب شد و دست به مصرف داروهای غیر مجاز ورزشی زد
و به همراه امیرعلی اکبری با محرومیت 2 ساله از سوی فدراسیون جهانی کشتی مواجه شد و از لحاظ روحی لطمه سنگینی خورد. اما قصه زندگی او قرار نبود به همین مقدار تلخی بسنده کند و اتفاقات شوم بزرگتری در راه داشت. مدتی از محرومیت او نمی‌گذشت که در 11 تیر 1391 خبر ناگواری منتشر شد. دادستان کرمانشاه اعلام کرد بابک قربانی به همراه برادرش محمد به شکار رفته بودند که در راه بازگشت در تفرجگاهی در اطراف بیستون به شنا کردن مشغول می شوند. ممانعت برخی از افراد از شنا کردن آنها درگیری و تیراندازی به همراه داشته که بابک قربانی در این درگیری با تفنگ شکاری فردی را به قتل می رساند. پس از زندانی شدن بابک و صدور حکم قصاص برای او، از ریش سفیدان کشتی تا دوستانش در تیم ملی بارها راهی کرمانشاه شدند و از هر دری که وارد شدند راه به جایی نبردند و تلاش برای گرفتن رضایت از خانواده مقتول بی‌نتیجه بود. بابک در زندان بود و تا مدتی هنوز امید داشت که روزی از زندان مخوف دیزل‌آباد بیرون بیاید. اما پس از مدتی اوضاع دیگرگونه شد و پدرش می گفت که او در روزهای آخر دیگر امیدی به بخشش از سوی خانواده مقتول نداشت و مدام می گفت که دیگر کسی بیرون از این زندان به فکر من نیست و برایم کاری نمی کنند. او باور کرده بود که فراموش شده و تلاش برای گرفتن رضایت بیفایده است و سرانجام بابک قربانی مردم و جامعه گوش شکسته ها را به شوک فرو برد و در تاریخ 25 آبان سال 1393 با مصرف مقادیر زیادی دارو دست به خودکشی زد و پیش از این که پزشکان بتوانند برای او کاری کنند چشم از جهان فرو بست. برای بابک تشییع جنازه‌ای کم سابقه در کرمانشاه برگزار شد. یک ملی پوش دیگر از شهر کرمانشاه. فریدون قنبری 4مین ورزشکار لیست ماست که پا در جاده خشونت و درگیری نهاد و همنشین اوباش شد. فریدون قنبری متولد سال 1356 بیشک یکی از بهترین 84 کیلوها و کشتیگیران میان وزن تاریخ کشتی ایران بوده است. مردی که در مسابقات جهانی هلسینکی فنلاند قهرمان جهان شد. فریدون همیشه در کنترل خشمش مشکل داشت و اهل درگیری و دعوا بود. او اگرچه در سال 2003 با شکست همه رقبا صاحب 2 بنده تیم ملی شد، اما دعوا در اردوی تیم ملی منجر به اخراجش شد و در حالی که از شانس زیادی برای کسب مدال برخوردار بود، این فرصت بزرگ را از دست داد. دعوای سال 2003 تنها حرکت اشتباه فریدون قنبری نبود و او باز هم بارها در تیم ملی با کسانی از جمله پژمان درستکار درگیر شد که البته در آن درگیری ها پژمان هم بی تقصیر نبود. همه اینها به همراه بدشانسی ها و ناداوری ها باعث شد که او به جایی که می توانست در کشتی نرسد. پس از ورزش حرفه‌ای، کماکان درگیری و دعوا و شرخری بخشی از زندگی او بود که گاه باعث زندانی شدن او می شد. تا اینکه در 16 آذر ماه سال 1394 حادثه شومی برای فریدون رخ داد. این ماجرا را خودش اینطور تعریف کرده بود: یکی از آشنایان
پیشم آمد و گفت که در یک معامله سرش کلاه گذاشتند. از من خواست که کمکش کنم. من هم همین کار را کردم و حقش را از آنها گرفتم و حتی یک سیلی هم به فردی که کلاه برداری کرده بود زدم. آنها هم کینه مرا به دل گرفتند و آن روز 4 نفر سوار بر خودرو 405 به من نزدیک شدند و با کلاشینکوف به من شلیک کردند. در این سوء قصد آنقدر گلوله شلیک شده بود که شمارش آن از دست همه خارج شده بود. نزدیک به 9 تیر به بدن فریدون قنبری اصابت کرده بود، ولی سرعت بالای او باعث شده بود که واکنش فوری نشان داده و سرش را محافظت کند و در نتیجه بیشتر تیرها به دستان، کتف و فکش اصابت کرد. فریدون قنبری 28 روز پس از تیراندازی از بیمارستان به خانه بازگشت، در حالی که تیراندازی کار خودش را کرده بود و دستانش حتی نیمی از کارایی سابق را نیز نداشت. فریدون سرانجام در حالی که چند سالی با مشکل کیسه صفرا مواجه بود و برای درمان خیلی هم پیگیر نبود، از روز اول فروردین سال 1400 دچار دلدرد شدیدی شد و به بیمارستان انتقال یافت. با بررسی‌های پزشکی روشن شد که شرایط جسمی او وخیم‌تر از آن است که امکان بهبود داشته باشد و فریدون قنبری سرانجام پس از 28 روز درد و رنج در تاریخ 28 فروردین سال 1400 چشم از جهان فرو بست. آخرین نفر لیست اوباش ملی پوش کسی نیست جز محمود کدخدایی، کسی که ادعی به او لقب سلطان وحشت دادند. محمود کدخدایی متولد سال 1343 کشتیگیر آزادکار تیم ملی ایران بود که اوج دوران قهرمانیش مصادف با سالهای نخست انقلاب و تصمیم‌ها و سختگیری‌های احمقانه به ورزشکاران و در مورد اعزام تیم‌های ورزشی به مسابقات جهانی بود. در آن سالها ایران به ندرت در مسابقات بین المللی حاضر می‌شد و به همین جهت مهمترین عناوین او به قهرمانی در جام دانکلوف بلغارستان، جام تختی و بازی‌های اسپارتالیای شوروی خلاصه می شود. او پس از کنار گذاشتن کشتی حرفه‌ای به کارهای مختلف پرداخت و وقتی در اواخر دهه 60 و اوایل دهه 70 جوانان ایرانی برای کار به ژاپن می رفتند، به همراه برادرش به ژاپن رفت و پس از مدتی مربیگری و کارگری به خرید و فروش حشیش زیر نظر گروه‌های یاکوزا پرداخت. البته آنچه در مورد وحشت یاکوزا از محمود کدخدایی یا دیگر خلافکاران ایرانی ساکن ژاپن گفته می شود، یک سر دروغ و افسانه است و هر قدر که امکان دارد که گندلات‌های تهران از یک خلافکار افغانی یا پاکستانی بترسند، به همان اندازه امکان ترسیدن یاکوزا از محمود کدخدایی نیز وجود دارد. واقعیت این است که نه تنها یاکوزا از امثال او نمی ترسید، بلکه محمود کدخدایی فعالیت‌هایش را زیر نظر یاکوزاها شروع کرد و تا پایان حضورش در ژاپن به آنها باج و پورسانت پرداخت می کرد. تنها هنر محمود کدخدایی غریب کشی و ضعیف کشی بود و ناجوان مردانه ترین بخش کارهای او و نوچه هایش دزدیدن پسنداز کارگران بینوای ایرانی در ژاپن بود. کارگرانی که با تحمل گرسنگی سعی می کردند که همه درآمد خود را برای خانواده هایشان پسنداز کنند
و با هجوم وحشیانه و زورگیری محمود کدخدایی و دوستانش به خانه‌هایشان تمام اندوخته آنها به باد می‌رفت. و تازه محمود کدخدایی و افرادش با جاساز کردن مواد مخدر در خانه آنها و فروختنشان به پلیس ژاپن مقدمات دستگیر شدن آن ایرانیان را فراهم کرده و پس از دستگیر شدن آنها تلفن و وسایل خانه آنها را نیز می‌دزدیدند. محمود کدخدایی در سال 1381 و پس از یک دهه جنایت دیپورت شد و به ایران بازگشت و با شکایت ایرانیانی که ادعا می‌کردند در ژاپن مورد ضرب و شتم و زورگیری از سوی او قرار گرفته‌اند دستگیر شد. او اما پس از 2 جلسه محاکمه در تهران در دادگاهی با وثیقه 500 میلیون تومانی آزاد شد و از ایران گریخت. سرانجام دادگاه او به طور غیابی برگزار شد و او به 10 سال حبس تعزیری، 74 ضرب شلاق و پرداخت دیه محکوم شد. او یک بار هم در سال 2004 وقتی که برای دریافت 2 کیلوگرم حشیش که از نپال با پست برایش ارسال شده بود به یک رستوران رفته بود به دام پلیس ژاپن افتاد. کدخدایی در سال 1389 دوباره در فرودگاه بین المللی امام تهران دستگیر شد و پس از مدتی ظاهراً پرونده اش رفع و رجوع شد. او در حال حاضر در تهران دیده می شود و گویی با اندوخته‌ای که از سالها جرم و جنایت دارد مشغول زندگی است. لیست اوباش ملی پوش به پایان می رسد با این یادآوری که این گونه افراد شرایطی متفاوت از یکدیگر داشتند. برخی از آنها چون محسن قاسمی، بابک قربانی و فریدون قنبری از سر سادگی و کم تجربگی و عدم توانایی در کنترل احساسات سرنوشت‌های غمباری پیدا کردند و برخی چون محمود کدخدایی و داریوش ذاکری انسان‌های پلیدی بودند که نام آنها باعث آلوده شدن تاریخچه تیم ملی کشتی ایران است که جایگاه بزرگانی چون آقا تختی و فردین بوده است.